سلام، خوش اومدید به منحرفان شریف. آیا رضا صادقی خواننده مطرح کشورمون مهاجرت خواهد کرد؟ دلیل فلج شدن رضا صادقی رو میدونید؟ یک اشتباه توسط یک پزشک این مشکل رو برای رضا صادقی پیش آورد که در ادامه بهتون میگم، میتونه خیلی هم کمک بکنه بهمون که امیدوارم این اتفاق دیگه برای هیچ کسی پیش نیاد. قبل از هر چیز خیلی خوشحال میشم اگر این ویدیو رو لایک بکنید، چون به من کمک بسیار بزرگی میکنه، و همینطور اگه هنوز عضو کانال نشدید خوشحال میشم با کلیک روی دکمه سابسکرایب یا مشترک شدن عضو کانال بشید. خیلی ممنونم. بعد از مهاجرت خوانندگان و ورزشکاران زیادی که از کشورمون رفتن، مثل مانی رهنما، رضا شیری، مهدی مدرس، سینا سرلک و کلی خواننده و ورزشکار دیگه‌ای که از کشورمون رفتن، البته خیلی از مردم هم تو فکر مهاجرت افتادن متاسفانه، ولی بعد از این اتفاقات به نظر میرسه که رضا صادقی هم در آستانه مهاجرته. آقای صادقی البته به صراحت حرف از رفتن نزده. در یکی از استوری‌های اخیرش نوشته از یه جا به بعد دیگه فقط چمدونت میمونه و بلیت. به اونی که منتظر فرصت میشینه تا روحتو لگد کنه، تا تمام کثافت افکارش رود بالا بیاره، اونی که دنبال بهونه است تا هر چی هر جا جرأت نکرد بگه رو به تو بگه، و اگه جوابشو بدی میگن از تو بعیده، نمیگن هموطن. من وطنم رو در خودم میکارم و با خودم میبرمش. البته از اینجور استوری ها قبلا هم گذاشته و از پست ها و استوری هاش طرفدارانش به این فکر افتادن که احتمالاً میخواد مهاجرت کنه. این البته اولین بار نیست که شایعه مهاجرت رضا صادقی مطرح میشه. حتی اولین بار هم نیست که خود این خواننده در قالب واژه های مشخص که به صراحت کندن و رفتن رو بیان میکنند استوری گذاشته یا پست گذاشته، و همه اینها باعث شده که طرفدارانش به این فکر کنن که احتمالاً رضا صادقی هم میخواد مهاجرت کنه. مثلا در ماجرای طرح جنجالی سیانت از کاربران در فضای مجازی، به خاطر اظهار نظرهاش خیلی مورد هجوم قرار گرفت. رضا صادقی گفته بود اونی که با طرح سیانت موافقه اعتقادشه و باید بهش احترام گذاشت. یاد بگیریم که مخالف ما الزاماً دشمن ما نیست، فقط هم عقیده نیستیم، که واکنش های بسیار زیادی رو داشت. رضا صادقی بعداً در یک استوری نوشت این توهین ها فقط به خاطر اینه که تحمل عقاید همدیگر رو نداریم. به نظرتون اینا دلایل خوبی نیست برای رفتن؟ رضا صادقی زاده 25 مرداد 1358 در بندرعباس، خواننده موسیقی پاپ، آهنگساز و ترانه‌سراست. خواندن رو از زمزمه های قرآن آغاز کرده و آشنایی او با موسیقی به طور تصادفی در 16 سالگی صورت گرفته. او به مدت 8 سال پیراهن مشکی به تن داشت و همه مردم او رو به رنگ مشکی می شناختند، تا اینکه در سال 1381 کاست حکایت مشکی پوش بودنش رو روانه بازار موسیقی کرد و یک سال بعد آلبوم مشکی رنگ عشق رو به بازار داد. سال 1384 صادقی اولین آلبوم رسمی خودش رو با عنوان پیرهن مشکی و در سال 86 آلبوم وایسا دنیا رو عرضه کرد و تونست عنوان بهترین آهنگساز و خواننده رو در سال 86 به خودش اختصاص بده. بیماری رضا صادقی. ایشون در کودکی به دلیل سرماخوردگی به همراه پدر و مادرشون به دکتر میرن، ولی متاسفانه پرستار آمپول پنیسیلین رو به اشتباه در عصب ایشون تزریق میکنه و به خاطر همین تمام بدنش فلج میشه. اما بعد از تلاش‌های پدر و مادر و طی درمان کل بدن ایشون درمان میشه و فقط در زانوهاش ضعف ایجاد میشه. این خواننده قدیمی و خوب کشورمون در تاریخ 20 بهمن سال 1390 با یک دختر ایرانی ساکن آلمان عقد کرد و یک سال بعد هم اونها با هم ازدواج کردند. حاصل ازدواج رضا صادقی دو دختر است. تیارا که در بهمن سال 92 به دنیا اومده و ویانا که در خرداد سال 96 متولد شده. البته او یک خواهر خوانده هم داره که در واقع بچه ایست که رضا صادقی سرپرستیش رو به عهده گرفته. رضا صادقی گفته من سه دخترم رو مثل همدیگه دوست دارم و برایم هیچ تفاوتی ندارن. جالبه بدونید آهنگ وایسا دنیا که خیلی بلوتوث میشد اون موقعی که منتشر شد، با ترانه سرایی و آهنگسازی خود رضا صادقی بوده و تنظیم سیروان خسروی. در نظرسنجی شبکه من و تو و در بخش ترانه های ماندگار این آهنگ رتبه 28 و بالاترین رتبه خواننده های داخلی رو کسب کرده.
در یک مصاحبه ای هم سوال شده ازش که داستان ازدواجت چطور بود. گفته داستان خاصی نداشت. در سفر به آلمان از طریق دوستانم با خانواده ای آشنا شدیم که خیلی خوب بودن. ضمن اینکه همسرم خیلی آدم صادقی است. برخلاف من عصبی نیست. خیلی لبخند میزند و مهربان است. آدمها را دوست دارد و به بچه ها عشق میورزد. خیلی ازتون ممنونم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. اگر روی دکمه لایک بکوبید خیلی خیلی ممنون میشم از لطف بزرگتون. اگه هنوز عضو کانال نشدید هم میتونید با زدن یک ضربه کوچیک روی لوگوی منحرفان شریف که در تصویر مشاهده میکنید عضو کانال بشید. دم همتون گرم، دوستتون دارم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.